سلام عزیزان، به کانال خودتون آکادمی شراب بسیار خوش اومدین. تو ویدیوی امروز قصد دارم در رابطه با جفت کردن شراب و غذا با شما صحبت کنم. چجوری بگم؟ فرض کنین که شب خونتون مهمونی دارین و برای شام یک غذای مجددی مانند حالا مثلا استیک گوشت یا شنیسل تهیه کردین و میخواین از مهمونتون با شراب پذیرایی کنین، ولی در حقیقت نمیدونین که برای استیک گوشت که حالا گوشت قرمز و سنگین گاف هستش از چه نوع شراب استفاده کنین، و برای حالا شنیسل مرغ که گوشت سفید سینه مرغ هستش از چه نوع شرابی استفاده کنین. در حقیقت جفت کردن شراب و غذا هنریه که تو این هنر بهمون میگه ما چه نوع شرابی انتخاب کنیم که بتونیم با این انتخاب طعم غذای خودمون رو تکمیل کنیم و به جایی برسیم، به حدی برسیم که یک تعادلی بین این دو طعم برقرار کنیم، به طوری که طعم شراب و نه طعم غذا بر یکدیگه غلبه نکنند. خب دوستان، دیگه بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم، سریع بریم سراغ ویدیو تا ببینیم چه نوع شرابهایی رو بایستی با چه نوع غذاهایی جفت کنیم. البته در آخر همین ویدیو من سوالی در همین رابطه مطرح خواهم کرد که خیلی خوشحال میشم که تو قسمت کامنت ها جوابشو بنویسیم. خب عزیزان، از اونجایی که بسیاری از نامها و اصطلاحاتی رو که تو این ویدیو من از اونها استفاده کردم ممکنه برای بعضی از شما عزیزان ناآشنا باشه، به خاطر همین من لینکی رو به صورت یک PDF در قسمت همین ویدیو، پایین ویدیو در قسمت دیسکریپشن برای شما قرار دادم که از شما عزیزان خواهش میکنم که پس از تماشای این ویدیو حتما این لینک رو مطالعه بفرمایید تا انشالله با مشکلاتی مواجه نشین و جواب سوالاتتون رو پیدا کنید. برای شروع کار بهتر از رنگ شراب ها شروع کنیم. معمولا شراب ها در سه رنگ قرمز، سفید و روزه در بازار پیدا میشن و در جفت کردن شراب و غذا در حالت کل به 5 دسته تقسیم میشن که عبارتن از شراب های قرمز، شراب های سفید، روزه، شراب های گازدار و شراب های دسر. شراب ها از لحاظ رنگ و طعم بسیار گستردن و این مسئله میتونه کمی سردرگم کننده باشه، ولی من سعی کردم تو این ویدیو موارد مهمی رو که در انتخاب یک شراب کمک میکنه رو گردآوری کنم تا برای شما عزیزان راهنمای جامع و کاملی باشه. خب عزیزان، برای انتخاب نوع شراب همیشه 5 گروه از غذاها و طعمها رو در نظر میگیریم که عبارتند از غذاهای با طعم شور، غذاهای شیرین، غذاهای پرچرب، غذاهای اسیدی یا ترش و غذاهای تند. و علاوه بر این در رابطه با 7 قانون جفت کردن شراب تو این ویدیو صحبت خواهیم کرد. شراب های قرمز از سبک مانند پینو نوار تا پربدن مانند کابرنه سویگنون که غنی و تانیکند متغیرند و این دو شراب ها به خاطر تانن بالایی که دارن با غذاهای گوشتی مانند گوشت گاو و بره و گوشت شکار به خوبی جفت میشن، چون تانن موجود در شراب مکمل پروتئین و چربیه. شراب های سفید مانند سویگنون بلان ترد و با تراوتند و با گوشت مرغ و ماهی سازگاری دارند و شراب های سفید پربدن مانند شاردونه اسیدی هستند. وجود اسید در این شراب ها میتونه غنای گوشتی رو کاهش بده و با غذاهای که چربی زیادی دارن میتونه به خوبی جفت بشه. شراب های روزه هم طیفی از طعمهای خشک و میوه‌ای گرفته تا نیمه شیرین رو دارند و به خاطر ویژگی متعادلی که دارن فوق‌العاده همه کاره هستن و به خوبی با انواع غذاها جفت میشن. خب حالا بریم سراغ 7 قانونی که برای جفت کردن شراب و غذا بایستی بدونیم. قانون 1 میگه که غذاهای شور مانند انواع پنیر و گوشت سفید با شراب ها و شامپاین ها با اسیدیته جفت میشن. قانون 2 این که برخی غذاهای شور با شراب های شیرین به خوبی جفت میشن. طعم شور غذا و شیرینی شراب به خوبی با هم تعادل برقرار می کنند. غذاهای مانند پنیر آبی، دسرهای کاراملی شور یا چوب شور با روکش شکلاتی، پنیر خامه‌ای با عسل و آجیل می تونند با این نوع شراب ها به خوبی جفت بشن. قانون 3 در رابطه با غذاهای پرچرب هستش. این نوع غذاها به خوبی با شراب های با اسیدیته جفت می شن. اسید حلال چربیه و به خوبی میتونه چربی غذاها رو در خودش حل کنه و از میزان چربی غذاها بکاهه. در رابطه با قانون 4، غذاهای پرچرب با شرابهای تانن زیاد هم به خوبی جفت میشن. مانند شراب کابرنت.
غذاهایی مانند فست فود مثل همبرگر، استیک، استیک کبابی، از اونجایی که استیک از گوشت قرمز و سنگین گاو تهیه میشه، تانن‌های شراب به خوبی بافت گوشت رو تجزیه میکنن و گوشت نیمه پخته و سفت به خوبی جویده میشه و همچنین به خوبی هضم میشه. پس تو پارانتز بگم که این یکی از مزایای شراب هستش، به خصوص شراب قرمز. قانون پنجم در رابطه با غذاهایی با اسیدیته بالا هستش. این نوع غذاها به شرابهایی با اسیدیته زیاد نیاز دارند. غذاهایی مانند پیتزا با شراب قرمز با اسیدیته بالا به خوبی جفت میشه. قانون ششم در رابطه با غذاهای شیرین، دسرها و شیرینیجات هستش. این نوع غذاها با شرابهای سفید شیرین مانند موسکاتو به خوبی جفت میشن. خب آخرین قانون، قانون هفتم هم مربوط میشه به غذاهای تند. این نوع غذاها با شرابهای سفید مانند ریزلینگ به خوبی جفت میشن. دوستان، سخن آخر این که از اونجایی که بسیاری از این شراب‌ها تو ایران پیدا نمیشه و شما با همین کانسپتی که من تو این ویدیو در خدمت شما قرار دادم، با دونستن این پنج طعم مختلف و در حقیقت همچنین آشنا بودن با این هفت قانونی که خدمت شما در رابطه با جفت کردن شراب با غذا گفتم، شما به راحتی میتونین تمامی غذاهای خودتون رو با هر نوع شرابی که دوست دارین جفت کنین. خب امیدوارم که این ویدیو مورد پسند شما قرار گرفته باشه. لطفاً تو قسمت کامنت ها تو همین ویدیو بنویسیم که یک غذا با ترکیب پاستا و سوسی که تو ترکیب همین سوس از پنیر موزارلا، خامه و گوشت مرغ، سینه مرغ استفاده شده، چه نوع شرابی بایستی با چه نوع شرابی اینو جفتش کنیم.